سلام به همه شما عزیزان عضو کانال اسرار جهان. امیدوارم که حال دلتون خوب و عالی باشه. امروز با ویدئو دیگه‌ای در خدمت شما عزیزان هستم با موضوع مکانیزم شگفت انگیز مغز. تصور کنید یک دستگاه توی سرتونه که حتی وقتی خوابید داره کار میکنه، اطلاعات رو دسته‌بندی میکنه، تصمیم میگیره و حتی خاطرات گذشته‌تون رو مرور میکنه. حالا جالبتر اینه که این دستگاه فقط با 2% از وزن بدنتون همه این کارها رو انجام میده. اما چطوری؟ این قدرت فوق‌العاده مغز شماست. اما مغز دقیقاً چطوری کار میکنه؟ چطور حافظتون رو میسازه و چطور تصمیم میگیره؟ تا آخر این ویدئو با من همراه باشید تا رازهای شگفت انگیز مغز رو کشف کنیم. بهتون قول میدم بعد از دیدن این ویدئو دیدگاهتون به خودتون عوض میشه. مغز ابر کامپیوتری بیولوژیکی. قدرت انرژی بری مغز فقط 2% وزن بدنتونه ولی 20% انرژی بدن رو مصرف میکنه. ببینیم شباهت مغز به کهکشان چیه؟ مغز انسان حدود 86 میلیارد نورون داره که هر کدوم به هزاران نورون دیگه وصل هستند. این یعنی تریلیون ها اتصال که شبیه به یک کهکشان درون سرتونه که داره کار میکنه. وظایف شگفت انگیزی داره. هر ثانیه هزاران تصمیم کوچیک میگیره و احساسات رو مدیریت میکنه، حافظه ها رو ذخیره و بازیابی میکنه، حتی در مواقع اضطراری سریع ترین واکنش ها رو از شما نشون میده. تا حالا به این فکر کردید که مغزتون چقدر پرکاره و قدرتمنده؟ تو کامنت ها برای من بنویسید لطفاً که فکر میکنید مغزتون چند درصد توانایی هاش رو تا حالا استفاده کرده. بریم ببینیم مغز چطوری اطلاعات رو پردازش میکنه. هر چیزی که میبینید، میشنوید یا لمس میکنید به سیگنال های الکتریکی تبدیل میشه. این سیگنال ها از طریق نورون ها منتقل میشن و در مغز پردازش میشه. ما 2 نوع حافظه داریم، حافظه کوتاه مدت و حافظه بلند مدت. حافظه کوتاه مدت مثل یادآوری شماره تلفن ها و کارهای روزمره ای که به زمان خیلی دور نمیرسه. و حافظه بلند مدت مثل خاطرات کودکی و خاطرات زمانهای دوره. آیا میدونستید چرا وقتی به یک آهنگ قدیمی گوش میدین یک عالمه خاطره توی ذهنتون زنده میشه؟ بله، این به خاطر مکانیزم مغز شماست. مغز شما اطلاعات رو به شکل شبکه‌ای از احساسات، صداها و تصاویر ذخیره میکنه و با کوچکترین کنش تمام اطلاعات مربوط به اون موضوع رو بازیابی و بروزرسانی میکنه. حالا تصور کنید که مغزتون یک کتابخونه عظیمه ولی شما فقط قفسه های اولش رو دیدید. آیا دوست دارید بقیه این کتابخونه رو کشف کنید؟ پس تا آخر ویدئو با من همراه باشید. حالا میرسیم به ساختار مغز. ساختار مغز به زبان ساده به 3 بخش اصلی تقسیم میشه. جلوی مغز که مرکز خلاقیت، حافظه و تفکره و مسئول احساسات و برنامه‌ریزی های پیچیده است. قسمت میانی مغز که پل ارتباطی حواس و واکنش هاست و کنترل حرکات بدن رو بر عهده داره. و مغز پسین یا پشت مغز که تنظیم تنفس، ضربان قلب و تعادل بدن رو بر عهده داره و حتی وقتی که شما خواب هستید این بخش بیداره. مغز شما میتونه حتی وقتی اطلاعات ناقص دریافت میکنه تصویر کاملی رو حدس بزنه. مثلا وقتی توی مه یک گوشه ای از ماشینی رو میبینید، مغز شما سریع شکل کاملش رو تشخیص میده. میرسیم به قدرت خارق العاده مغز. مغز شما میتونه خودش رو بازسازی کنه.
مثلا اگه یادگیری یک زبان جدید رو شروع کنید، مغز مسیرهای جدیدی برای پردازش زبان میسازه. آیا تا حالا شده وقتی دوش میگیرید یک ایده عالی به ذهنتون برسه؟ بله، این کار مغزه که وقتی ریلکس هستید خلاقیتش بیشتر میشه. و اینکه مغز میتونه با یک عکس یا صدا کل احساسات شما رو تغییر بده. میرسیم به قسمت جذاب این ویدئو. حالا ببینیم که چطوری میتونیم مغزمون رو تقویت کنیم. اول اینکه ورزش کنید و اینکه چرا ورزش مهمه. ورزش منظم باعث افزایش جریان خون به مغز میشه. این افزایش جریان خون مواد مغذی و اکسیژن بیشتری رو به نورون‌ها میرسونه که عملکرد مغز رو بهبود میده. میدونستید چه ورزش‌هایی برای مغز مناسب تره؟ ایروبیک، مثلا دویدن یا شنا که باعث افزایش حجم هیپوکامپوس، مرکز حافظه در مغز میشه. یوگا استرس رو کاهش میده و تمرکز رو بهبود میبخشه. تمرینات تعادلی مثل تایچی که ارتباط بین مغز و بدن رو تقویت میکنه. نکته جالب اینه که مطالعات نشون داده که ورزش منظم میتونه خطر ابتلا به آلزایمر و زوال عقل رو کاهش بده. بعد از ورزش به خواب میرسیم. شبها مغز خودش رو تعمیر میکنه. وقتی میخوابید مغز شما مثل یک کارگر سخت کوش شروع به پاکسازی ضایعات و تنظیم اطلاعات روزانه میکنه. این فرایند برای حافظه و یادگیری ضروریه. حالا چطوری و چه مقدار بخوابیم؟ هر شب حداقل بین 6 تا 8 ساعت بخوابید. 1 ساعت قبل از خواب از موبایل یا صفحه نمایش استفاده نکنید. نور آبی این وسایل تولید ملاتونین یا همون هورمون خواب رو کاهش میده. میرسیم به قسمت تغذیه سالم برای سوخت و ساز مغز. ماهی سالمون و ساردین که سرشار از اسیدهای چرب امگا 3 هستند و برای حافظه و یادگیری ضروری هستند. گردو به خاطر شکلش به مغز شبیه و منبع عالی آنتی اکسیدانه که از نورون‌ها محافظت میکنه. سبزیجات سبز مثل اسفناج پر از ویتامین کا و لوتئینه که عملکرد شناختی رو بهبود میبخشه. توت‌ها مثل بلوبری که از مغز در برابر استرس محافظت میکنه. شکلات تلخ حاوی فلاونوئید هاست که جریان خون مغز رو افزایش میده و خلق و خوی شما رو بهتر میکنه. نوبت میرسه به تمرین‌های ذهنی. مغز شما مثل یک ماهیچه است. هرچی بیشتر ازش استفاده کنید قوی‌تر میشه. تمرین‌های ذهنی باعث ایجاد مسیرهای عصبی جدید میشن که به افزایش توانایی حل مسئله و خلاقیت کمک میکنه. تمرین‌هایی که برای تقویت مغز مفیده مثل یادگیری زبان جدید باعث افزایش حجم خاکستری مغز میشه. حل جدول یا سودوکو حافظه و تمرکز رو تقویت میکنه. بازی‌های استراتژیک مثل شطرنج که مغز رو به چالش میکشه. نواختن ساز موسیقی باعث میشه که تقویت هماهنگی بین دو نیمکره مغز ایجاد بشه. تجربه شخصی این که اگه حتی چند دقیقه در روز رو به یادگیری یا تمرین مهارت جدید اختصاص بدید، بعد از چند هفته تفاوت رو احساس میکنید. میپردازیم به مدیریت استرس. استرس طولانی مدت میتونه ساختار مغز رو تغییر بده، به حافظه آسیب بزنه و تمرکز رو کاهش بده. روش هایی که میشه کاهش استرس رو تجربه کرد مدیتیشن و تمرین تنفسه. به کاهش هورمون کورتیزول کمک میکنه. وقت گذرانی در طبیعت، تماس با طبیعت باعث آرامش ذهن میشه. برنامه ریزی روزانه با سازماندهی بهتر استرس های ناشی از کارهای ناتمام رو کاهش بدین.
و توصیه عملی این که هر روز 10 دقیقه رو به ریلکس کردن اختصاص بدید. این زمان کوتاه تأثیر عمیقی روی ذهن شما داره. مغز شما یه ابر کامپیوتر شگفت انگیزه که مثل هر دستگاه دیگه ای نیاز به مراقبت داره. با ورزش، خواب کافی، تغذیه سالم، تمرین‌های ذهنی و مدیریت استرس میتونید عملکرد مغزتون رو تقویت کنید و بهره‌وری روزانه‌تون رو چند برابر کنید. پس از همین امروز شروع کنید و مغزتون رو به بهترین نسخه خودش تبدیل کنید. خب عزیزانم، اگه از این ویدیو هم لذت بردین و برای شما جالب بود، لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو برای عزیزانتون که برای شما مهم هستند بفرستید. تا ویدیوی بعد، بدرود.